سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. خیلی ممنونم که از ما حمایت میکنید. دست تک تکتون درد نکنه. ما امشب در این پیاده روی پاییزی به شهر کرج اومدیم، به محله و خیابون گلشهر، و میخوایم حال و هوای این خیابون سرزنده و شلوغ رو با هم دیگه ببینیم. الان که دارم این ویدیو رو براتون میگیرم روز جمعه است و ساعت هم حدود 8 شبه. خیابون گلشهر یکی از مراکز خرید شهر کرجه و همانطور هم که داریم میبینید پر از فروشگاه‌های لباس و مواد غذایی و فروشگاه‌های لوازم خونه و چیزهای دیگه است. برای همین در بیشتر شب‌ها، مخصوصاً پنجشنبه شب و جمعه شب، همینطور که میبینید شلوغه. اینجا اول خیابون درختی کرجه که یکی از خیابون‌های معروف شهر کرجه. به به، از این سبزی‌های تازه‌ام براتون ویدیو بگیرم. بله دیگه، مغازه ها رو هم که داریم میبینید بیشتر لباس ها دیگه لباس های پاییزی و زمستونه است. الان تقریبا فکر میکنم هوا حدود 18 درجه است در شهر کرج و دیگه داره رو به سردی میره.
الان که دارم مغازه‌های این خیابون رو نگاه میکنم به نظرم لباسای خیلی خوبی داره. به به، لبو فروشی و باقالو فروشی داره اینجا هنوز که آدمو یاد قدیما میندازه. الانم که هوا داره سرد میشه واقعا لبوی داغ خیلی میچسبه. خب ما اومدیم به این ور خیابون تا اینجا هم بهتون نشون بدیم و با همدیگه ببینیم. این مغازه قیمت‌ها رو زده پشت ویترین که نوشته کفش چرم 750,000 تومان که اگه به دلار بخوایم تبدیل کنیم میشه حدود $25.
این ساختمونی هم که میبینید البته ورودی اصلیش نیست، اینجا مرکز خرید گلشهره که بریم یه نگاهی هم به این مرکز خرید خیابون گلشهر بندازیم. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. باز هم ازتون ممنونیم که این ویدیو رو هم تا آخر نگاه کردید. امیدواریم که از این پیاده روی پاییزی لذت برده باشید. حتما نظرتون رو درباره این ویدیو مثل همیشه لطف کنید و به ما تو قسمت کامنت ها بگین. ما سعی میکنیم که تک تک کامنت ها رو جواب بدیم. از لطفتون بی نهایت متشکریم. مثل همیشه شاد و تندرست و سالم باشید. مواظب خودتونم باشید. تا ویدیو بعدی، خدا حافظ.